آیدا، تپش های قلبم، به خلق خدا جواب بده، جوابشان را بده. به من میگویند چه شده است که دیگر شعر نمی نویسم، چه شده است که دیگر برایشان شعر نمی خوانم، چه شده است که دیگر صدای مرا نمی شنوند. جوابشان را بده، بهشان بگو که احمد تو بیش از همیشه به شعر می اندیشد، بیش از همیشه شعر می نویسد و بیش از همیشه شاعرانه زندگی می کند. منتها این را هم بهشان بگو، این شعرها یک موضوع بیشتر ندارد، دوست داشتن آیدا. این را بهشان بگو، بگو که تو هر تپش قلب من هستی، بگو که دوست داشتن تو همه کار و زندگی من شده است، بگو که جز تو به هیچ چیز فکر نمی کنم. آیدا جان، اینها همه را بهشان بگو. اگر موضوع بر سر شاعر بودن است، به آنها بگو که من بزرگترین شاعر عالمم، نه به خاطر هیچ کدام از شعرها که تا به امروز نوشتم، نه به خاطر هوای تازه، نه به خاطر باغ آینه، نه برای خاطر پریا که یک امید است، نه برای خاطر دخترای ننه دریا که یک درد و یک نومیدی است، نه برای خاطر شبانه ها و نه برای خاطر تاش و گوفه سرخ یک پیراهن که بزرگترین اشعار فارسی نیمه دوم قرن 20 هستند. نه، به خاطر هیچ کدام اینها نه، بلکه تنها و تنها برای خاطر آیدا، برای خاطر تو که زیباترین شعر منی، برای خاطر تو شعر زندگی من، همه زندگی من، برای خاطر تو. عشق تو، گذشت و تقوا و بزرگواری تو، وقار تو، وجود تو، قلبت که مثل یک پروانه ظریف و کوچک و عاشق است و چشمهایت که مثل یک پیاله شراب است و روحت. آیدا، تو مثل یک خدا زیبایی. چشمهای تو زیباترین چشمهایی است که آدم میتواند ببیند و نگاهت همه آفتاب‌های یک کهکشان است، سپیده دم همه ستاره هاست. لبان تو آینه است که از ظرافت روحت حرف میزند و روحت روح وقار و متانت است. روح تو یک خانم، یک لیدی است. گردنت بی کم و کاست به سربلندی من میماند. یک کبر، یک اتکا و یک اطمینان مطلق است. و با قامت تو هر دو از یک چیز سخن میگویند. اما تصور نکن که من تو را برای زیبایی هایت، تنها برای چشم های بی نظیر و برای نگاهت که پر از عشق و عاطفه است دوست می دارم. تو بیشتر برای قلبت دوست داشتنی هستی. تو را برای آن دوست می دارم که خوبی، برای آن که تو جمع زیبایی روح و تنی و بدین جهت است که می گویم هرگز نه پیری و نه چیز دیگر نخواهد توانست از زیبایی تو بکاهد، چرا که هرچه تنت زیر فشار سالها در هم شکسته تر شود، روح زیبای تو زیباتر خواهد شد و بدین گونه هرگز از آنچه امروز مجموع این زیبایی است نخواهد کاست. خدای کوچولو، مرا توی بازوهایت،
توی بغلت جا بده. مرا زیر پاهایت روی زمینی که بر آنها قدم گذاشته‌ای جا بده. آنقدر دوستت دارم که گاهی از وحشت به لرزه میافتم. کار از این حرفها گذشته است. یادت هست؟ اولین شبی که یکدیگر را دیدیم این مطلب را به تو گفتم. کار از این حرفها گذشته. پس از 4 ماه به کجا رسیدم؟ ساده است. عشق تو چنان از غرور سرشارم کرده است که احساس می کنم خداها باید روی نوک پنجه هایشان قد بلندی کنند تا به نصف هیکل من برسند. خدای کوچولو، امید بزرگ، همه چیز من، شادی و خوشبختی من. حالا دیگر زندگی من چیزی جز تو نیست. حالا دیگر این نفسی که میکشم چیزی جز تو نیست. حالا دیگر شعر من، فکر من، تصور من چیزی جز تو نیست. مثل بچه ها دوستت می‌دارم. درست همانطور که بچه ها مادرشان را دوست دارند. زیبایی تو اگرچه مرا به آتش می‌کشد، می‌سوزاند و خاکستر می‌کند. علت و انگیزه دوستی و عشق من نیست. به هر صورتی که درآیی تو را دوست می‌دارم، فقط به شرط آنکه آیدای من باشی. فقط به شرط آنکه بدانی چرا تو را مثل بچه ها دوست می‌دارم. دیگر هیچ چیز من چیزی جز تو نیست. دیگر فقط برای خاطر تو زنده ام. یعنی بهتر بگویم فقط به این دلخوشی بزرگ زنده هستم که دستهای تو دستهای مرا نوازش می کنند. لبهای تو مرا می بوسند و می دانم که در قلبت، در اتاق کوچولوی دخترانه ات مرا در بهترین جاها، در بالاترین جاها می نشانی. کاش می توانستم به آنجا بیایم. کاش می گذاشتن به اتاق تو بیایم و ببینم که چطور ذهن تو مرا بارها روی سقف و در و دیوار آن نقاشی کرده است تا به خود ببالم و به خداها بگویم قد بلندی کنین، قد بلندی کنین، شاید به نصف هیکل من برسین. آیدای کوچولوی من، زندگی من دیگر چیزی به جز تو نیست. خود من هم دیگر چیزی به جز خود تو نیستم. چهره‌ات تمام زندگی مرا در آینه واقعیت منعکس می کند و این واقعیت آنقدر عظیم است که به افسانه می ماند. تو را دوست دارم و این دوست داشتن حقیقتی است که مرا به زندگی دلبسته می کند. همه شادی هایم در یک لبخند تو خلاصه می شود و کافی است که تو قیافه ناشادی بگیری تا من همه شادی ها و خوشبختی های دنیا را در خطوط در هم فشرده آن چهره‌ای که خدا می داند چقدر دوستش می دارم گم کنم. شب پنجشنبه 29 شهریور 1341